این ویدیو میخوام از سال 2024 برگردونمتون 10 سال قبل، یعنی 2014، جایی که ماشینی وجود نداشت، همه چیز سفید سیاه بود، مردم با گاری. چرت و پرت میگی؟ مگه رفتی قرن 4؟ 2014 همه چی بود. خوبه. یو چطورید؟ من راستینم و خوش اومدید به این ویدیو. امروز همونجور که گفتم قرار یه فلش بک بزنیم به سال 2014 که خیلی زود گذشت. یعنی ما بعد از کووید اصلا نفهمیدیم چی شد. اول با اتفاقات سال 2014 شروع میکنیم. کلا 2014 یه سال عجیبی بود، یعنی شروع فراگیری این چالش سطح آب یخ برای مبارزه با بیماری ALS رو داشتیم که از ایرانی و خارجی همه انجامش دادن. من علی کریمی هستم و این چالش سطح یخ آقایان رضا عطاران، مازیار فلایی و علی دایی رو به این چالش دعوت میکنم. خیلی دوست داشتم جای ترامپ باشم تو اون صحنه و صحنه‌های دیگه، کلا همه جای زندگی. اتفاقات بدی هم افتاد. یه هواپیمای مالزیایی که اصلا نفهمیدن سقوط کرده، هایجک شده، هیچ ردی ازش پیدا نشد. یا ویروس ابولا تو آفریقا که گفتن تو ایران هم اومده ولی مثلا اینکه فراگیر نشد. البته ما بعدش خودمون ویروس عجیبتر و بدتری رو تجربه کردیم. تو همین سال جام جهانی 2014 تو برزیل داشتیم که کم عجیب و غریب نبود. از باخت اسپانیا جلوی هلند، اونم با نتیجه 5-1. از اون بدتر و پشمریزونتر فاجعه و باخت تیم برزیل تو خاک خودش، اونم با نتیجه 7-1 به آلمان بود. آلمان بعد برزیل تو فینال آرژانتین هم برد و دست مسی و یاراشو اون سال از جام جهانی کوتاه گذاشت. Messi. He did win Brazil Argentina a couple of games all on his own here in Brazil. But he couldn't win them the one he wanted. داریم میرسیم به بخشای مورد علاقم. بریم سراغ فیلم و سریال. به جرئت میتونم بگم تو سال 2014 فیلم‌های سینمایی که اومدن بیرون بی‌نظیر بودن. یکیش فیلم فیوری با بازی بی‌نظیر براد پیت و رفقا بود که حتما پیشنهاد میکنم ببینید اگه ندید. Think it can't get worse, it can and it will. The dying's not done, the killing's not done. بعد از اونم اینترستلار داشتیم با بازی بی‌نظیر متیو مک‌کانهی. I met another girl, Dad. جوونی. کلی فیلم خفن دیگه هم اون سال اومده بود که نمیشه تو این زمان بهش پرداخت، مثل گانگر، مثل نایت کراولر یا حتی امریکن اسنایپر با اون خفنی. تو سریال هم فصل اول ترو دتکتیو رو داشتیم با بازی خفن متیو مک‌کانهی با اون سکانس ها و دیالوگای بی‌نظیرش. All your life, not all your love, all your hate, all your memory, all your pain, it was all the same thing. و تو همون سال یکی از بهترین تیوی شوها یا سیتکام ها به پایان رسید، یعنی آشنایی با مادر که that was legendary. It's gonna be legendary. It's gonna be legend. Wait for it. And I hope you're not lactose intolerant because the second half of that word is dairy. از موزیکا نگم براتون. این آهنگ و این موزیک ویدیوی شاهکار رو داشتیم. این موزیک ویدیو هر موقع از ماهواره پخش میشد ما باید سخت نگاه میکردیم. البته ما که ماهواره نداشتیم ولی خب. یا حتی این آهنگ تیلور سویفت هم من خیلی میشنیدم با اینکه فنش نبودم. از آهنگای ایرانیش شاید اگر اسمشو بگم باعث شه احساس پیری کنید، ولی دوستاش هستن از لیتو اون سال اومد بیرون. یا حتی آهنگ انعکاس عرفان که من هنوز فکر میکنم یکی از بهترین ترکاشه.
بلیت یه طرفه رو داریم از سوگند برای بعدی. اینا رو بگید نشنید جدی ناراحت میشم، ولی خب یه موزیکی میارم که الان قطعا همتون شنیدید. آهنگ نگران منی از مرتضی پاشایی سال 2014 اومد. بریم سراغ مورد علاقه ترین بخشم، گیمای سال 2014. سال 2014 بعد از یه نسخه خفن از فارکرای که فارکرای 3 بود، یه نسخه خیلی معمولی داشتیم که اونم بازی کردنش باز حال میداد. یا حتی اساسینز یونیتی. اصلا هیچ کدوم از اساسینزهای اخیر واقعا به پای اون اساسینزهایی که ما قدیم بازی میکردیم نمیرسن. من یادمه توی PS2 بازی میکردم اساسینز و چقدر بهم حال میداد. اصلا انگار همه چی اون موقع رنگی بود، همه چیز حال میداد، دغدغه‌ای هم نداشتیم دیگه. من ریدم تو بزرگسالی. بعد از 2 تا گیم باحال بریم سراغ یه گیم فوتبالی. فیفا 15 اومد. شما تایتل قدیمی لیگ انگلیس اون بالا سمت چپ ببین، اصلا جو بازی رو ببین، اصلا یه حس و حال دیگه ای داره که این فیفای جدید نداره. مترو ریدوکس 2023 اگر اشتباه نگم اسمشو، و حتی دارک سولز 2 که حالا خودم فنش نبودم و بازی نکردم، سال 2014 اومدم. امیدوارم خاطرات خوبی براتون زنده شده باشه و حس خوبی گرفته باشید. مرسی که این ویدیو رو دیدید. لایک، کامنت، سابسکرایب فراموشتون نشه. کلی به حمایتاتون نیاز دارم. اون زنگوله بغلم بزنید، کامنت هم انگلیسی بذارید، خیلی خیلی کمکم میکنید. بریم برای 200 شدن دیگه. نریم تا ویدیوی بعد. مراقب خودتون باشید. فعلا پیس اوت.